ما شیخ عبدالحسین ناطقی است. همین زمان چه رسیده انشاءالله همه افکار عامه هم همین را میخواهد که صلح بشه، در کنار همدیگه باشیم، همدیگر پذیری داشته باشیم. دنیا هم داره ما را توصیه میکنه برای این که ما مثلا همدیگر پذیری داشته باشیم، در کنار همدیگه باشیم. عقل هم به ما توصیه میکنه، قرآن به ما توصیه میکنه ما در کنار همدیگه باشیم و همدیگر پذیری داشته باشیم، در کنار همدیگه بتونیم مملکت خودمون را آباد کنیم، این کشور را، مردم را از این حزن و بدبختی و از این غم نجات پیدا کنه انشاءالله. ما از مخالفینی دولت هم خواهش میکنیم که مخالفت شما خراب کردن پل و پلچک، خراب کردن سد، خراب کردن زیربناهای کشور، ای اصلا نه با عقل سازگاری داره نه با دین سازگاری داره. مجلس عبدالکریم است یکی از علمای ولایت هرات. میبینید هر دوی طرف افغانند و باید کوشش بکنن که انشاءالله و امیدواریم که در این سال 1400 و شاهد یک صلح دائمی ما و شما باشیم انشاءالله. آتش‌بس اعلان بکنن و یک صلح دائمی در کشور ما و شما ایجاد بشه. جنگ معمولا و طبیعتا باعث تخریب اون ملت و جامعه میشه. کوشش بکنید که از این مظلم ما و شما نقطه پایان بگذاریم. باید ما هم ما دست با دست هم بدیم، متحدانه و به هم دست با هم بدیم تا اینکه همین یک صلح دائمی در کشور ما و شما ایجاد بشه. سید عبدالحی هاشمی هستم، یک تن از خطبای مساجد جامع شهر هرات. خواست ما هم از طرفین درگیر این هست که اینها مدارا بکنن و آتش بس بکنن، برادرکشی و قتل و قتال کاهش بدن، بیاین بشینن محاکمه واقعی و زیر پرچم اسلام و زیر سایه قرآن با هم از قرآن گفتگو بکنن و تنازع رو برطرف بکنن تا اینکه ما به یک صلح واقعی برسیم.